سلام، خیلی خوش اومدید به خونه من. امروز هوا خیلی خوب بود، یه ذره آفتابی بود. گفتم مثلا امروز دیگه روم تور رو بگیرم. روم تور بعد از تغییرات این، چون من یه دونه روم تور قبل از تغییرات گرفتم، حالا امروز روم تور بعد تغییراته. قبل از اینکه کلا شروع کنیم بگم که من یه دونه هوم تور قبلا گرفتم، اونو حتما باید ببینید که نشون دادم بیشتر وسیله خونم رو خودم درست کردم، چطوری درست کردم، چی شد که اصلا این کارو کردم، همه رو براتون توضیح دادم. یه قبل و بعد کاملم از کل خونه گذاشتم براتون. حالا اومدیم روم تور، چون دیگه تو یه ویدیو کامل جا نمیشد کل خونه رو بذارم. الان میخوام اتاقا رو بهتون نشون بدم. قبل از اینکه اتاقا رو شروع کنیم، وقتی که از قسمت حال و پذیرایی رد میشیم، میایم تو این راهروی کوچیک، یه راهروی حدودا 4-5 متریه که قسمت حال و پذیرایی رو جدا کرده از اتاق و همون دستشویی و خیلی پرایوسی خوبی داره این خونه از نظر نقشه‌ای. حال پذیرایی اون سمت، اتاق این سمت و هیچ دیدی نداره به پذیرایی. ما کلا اومدیم این خونه، سقف این خونه هیچ هالوژنی نداشت. ما چون نور خونه کم بود تصمیم گرفتیم که کل سقف رو هالوژن بزنیم و این راه رو هم همین کار کردیم، هالوژن زدیم ولی اتاقا رو نکردیم. بعد این یوسته هم که می‌بینید اینو خودم درست کردم، با نخ مکنومه درست کردم. بذارید بهتون بگم این چیه. به قول امید میگه شبیه خونه گنجشکه، ولی دیگه معلومه دیگه به خاطر این سیما و اینا جای فیوزه. اینو من برای خونه قبلیمون درست کرده بودم، چون اونجا رو میخواستم درست کنم. اونا رو همه توضیح دادم توی ویدیو قبلی که چی شد اصلا ما اومدیم این خونه و اینا، ولی اینو برای اونجا درست کردم دیگه. مونده بود، نصبش نکرده بودیم. گفتم بذار حالا اومدم اینجا نصب کنم. قرار بود رنگ بشه و حالا یه پروسه طولانی داشت که اصلا نمیخوام وارد اون قضیه بشم. دیگه اینو همینطوری زدیم اینجا. گفتم این هم جای فیز مخفی میمونه، هم که دیگه چوبه دیگه، بیشتر وسایل خونم چوبه دیگه، اینم زدیم اینجا. این تابلو رو زدیم این قسمت دقیقاً روبروی همون فیوزه است. این تابلو رو خواهرم کشیده، تازه ازدواج کرده بودم کشیده بود برای اون خونمون دیگه. این دیوارم خالی بود، زدم اینجا، دستشم درد نکنه. خیلی هم به این دیوار اتفاق اومده. من اول قبل اتاق ویهان رو نشون میدم که چه شکلی بود. وارد اتاق که میشدیم روی این دیوار کاغذ دیواری بود. البته توی فیلم فکر کنم کنده شدهشه، یادم نیست، ولی دیگه ما کاغذ دیواری رو کلا کند و رنگش کردیم. کلا ترجیح دادم که رنگ روشن باشه. اینجا قبلا اتاق کارم بود. اول که اومدیم این خونه تصمیم گرفتم این اتاقو بکنم اتاق کارم، چون فکر می‌کردم توی اون اتاق کوچیکه وسایلم جا نمیشه. قبلا کمدی که توی حال گذاشتم توی اتاق کارم بود. بختم همون، چون با این فکر اومدم توی این خونه که اون کمدو بذارم توی اتاق کارم و وسایلمو بذارم توش، مطمئن بودم خب توی اون اتاق جا نمیشه. بختم اول اونجا اتاق خواب ویهان بود و اینجا اتاق کار من بود، که بازم فیلم قبلشو دارم که توی روم تور قبل تغییرات گذاشتم. حالا اینجا هم براتون میذارم ببینید که اتاق کارم این شکلی بود. گفتم که دیگه ویهان بزرگ شده و احتیاج به تخت بزرگتر داره، بالاخره داره مدرسه میره، احتیاج به میز تحریر داره که روش بتونه درساشو بنویسه. بعضی وقت دوستاش بیان بتونه توی اتاقش که بزرگتره بازی کنه. اینکه ویهان اصلا هیچ مشکلی نداشته با اتاقش، با اینکه کوچیک بود، ولی من ترجیح دادم که اتاق کوچیک‌تر بکنم برای خودم و اینجا رو بکنم برای اتاق ویهان. وارد اتاق که میشین اون قسمت کمد گذاشتم که بغلش ماشینشو گذاشتم. البته کمد همون سیسمونیشه. رسیدیم به این میز تحریر. این میز تحریر رو خودم درست کردم. مراحل درست کردن اینو توی یوتیوب هم میتونید برید ببینید اگه دوست داشتید. یه قبل و بعد فقط بهتون نشون میدم که چه شکلی بود این میز تحریر و چه شکلی شد، که واقعا تغییر بزرگی بود. این روکش پارچه است. روش شیشه گذاشتم که بتونه روش کار کنه و عاشق شدم. خیلی دوستش دارم این میزشو. خیلی حالت مینیمال پیدا کرده تو اتاقش. اتاقا رو که تغییر دادم کامل هر چیزشو که درست کردم یوتیوبم آموزشو دارم. بخاطر همون
بود دیگه، دونه دونه این بالا نمیذارم براتون، همه رو توی دیسکریپشن لینکاشو براتون میذارم. بعد میتونید اگه خواستید مثلا می‌نویسم لینک میز تحریر، لینک اینطوری، هر کدوم خواستید میتونید برید ببینید اونجا. این شلف رو دادم این بالا چون میزش خیلی کوتاهه، ترجیح دادم که بالاش یه کاری بکنم، یعنی بالاشو یه شلفی چیزی بذارم. طرح ایکیاست ولی ایکیا نیست، یه کارگاه درست میکرد که من از اونجا خریدم. روی میزشم که اینطوری چیدم دیگه. ببخشید میزش یکم به هم ریخته، از هر کاری کنیم بازم به هم ریخته میشه، سیمان رو دیگه نمیتونم کاری کنم. بعد میام این پاتختی، این پاتختیشم خودم بازم درست کردم. یه دونه چمدون آبی داشت ویهان، این چمدون رو من برای خودم خریده بودم، بعد دیگه به دنیا اومد برای ویهان استفاده میکردم. مثلا میرفتیم یه جایی، نه چون کوچولو بود خب لباساشم کوچیک بود میتونستم استفاده کنم، بعد که بزرگتر شد دیگه خب لباس واسه اینا جا نمیشد، گذاشتم کنار همینطوری. بعد که تغییر دکور دادم این اتاقو و کلا تصمیم گرفتم که حالا تختشو عوض کنیم اینا، میز پاتختی نداشت. بعد یهویی به ذهنم زد که این یه دونه چمدون داشتم که میتونم اونو به عنوان میز پاتختی استفاده کنم و رنگش کردم، رنگ اکریلیک استفاده کردم. مراحل درست کردنشو گذاشتم توی یوتیوبم، پایه زدم بهش و این شد یه میز پاتختی. توی خود چمدونم لباسایی که مثلا برای سال بعدشه یا مثلا اگه تابستونی باشه میتونم بذارم، زمستونی تابستونی میکنم. و این تختم بازم طرح ایکیاه ولی از یه تولید کننده ایرانی خریدیم با قیمت خیلی خوب، فکر کنم 3 تومن خریدیم. خود ایکیا 20 خورده ای، نمیدونم الان چنده. و اینکه رو تختیشم پارچه موسلینه که اینم خودم دوختم. پارچه موسلین حالت چروک پذیره، بعد من مثلا این تیپ کلا چیزا رو دوست دارم، اینطوری دوختمش، یعنی اینجاشو باز گذاشتم و اینجا حالت بندینکی و نخ گذاشتم که مثل طرحهای زارا بشه که اینم خیلی دوستش دارم. با روبالشتیشم بازم خودم دوختم. بعد میرسیم به قسمت خوب قضیه، قسمت مورد علاقه خودم، قفسه اسباب بازی اتاق ویهان که بریم اونم براتون توضیح بدم. قبل از اینکه بازم برم سراغ قفسه، درباره این دیوار بگم. این دیوار رو اون موقع که من اومدم توی این خونه و قرار شد که این اتاق کار من بشه، تصمیم گرفتم که این ابزارا رو بدم و این ابزارا چوبی رو دادم به خراطی برام درست کردن و خودم نصبشون کردم، یعنی دادم به نجار نصب کرد. با چسبم میشه چسبون، چون که چیزی نیستش که بهش تکیه داده بشه یا سنگینی روش ایجاد کنه که کنده بشه. دیواره انزلی چون سیمانه گچ نیست نمیشه میخ زد، ولی اگه گچ بود میشه از این میخ بادی هم زد یا مثلا میخ معمولی هم زد، ولی اینو ما با دریل زدیم به دیوار. و قاب بندی، این دیوار یه رنگ دیگه بود که بعد از اینکه اتاق ویهان شد یه کوچولو رنگش رو تغییر دادم، رنگ سبزش شد این که خیلی راضیم راستش. و این قفسه ها کلا اتاق ویهان رو طراحیش کردم تا یه نمای کلی داشته باشم از اتاقش که بدونم قراره چه شکلی بشه و بعدش اینو دادم با همون اندازه هایی که خودم میخواستم دادم ساختم. تشک فرانسوی که بازم همه اینا آموزشش هست توی دیسکریپشن براتون میذارم، اینم خودم درست کردم که اینجا گذاشتم با این کوسنی که بازم خودم درست کردم. اینم گذاشتم اینجا که حالا مثلا یه ویهان میخواد بشینه اینجا بازی کنه یا با دوستاش یه وقت اینجا بشینه مثلا دعوتشون میکنه. دارم که اسباب بازیاشو دادیم. این 3 تا پایینیا جای اسباب بازی که بازم اینا رو خودم درست کردم. اینا رو خالی دادم که بوکس بدم برام بسازم با چوب، که بازم دیدم هزینه‌اش زیاد میشه و ترجیح دادم که خودم درستشون کنم با مقوا و پارچه. آموزشش رو براتون تو دیسکریپشن میذارم، میتونید برید اونجا ببینید. کار ساده و خوشگلی میشه به نظر من برای باکسایی که میخواید بره توی یه قفسه‌ای، مثل کشو میاد قشنگ بیرون دیگه که توش اسباب بازیاشو گذاشتیم. وقتی که ویهان اتاقش تغییر داد این چراغم برای اتاقش جدید گرفتیم ولی لوسترش همین بود دیگه. این نمای کلی از اتاقش، همه چی با فکر و با هدف کنار هم چیده شد. از اتاق ویهان از درش که میایم بیرون دقیقاً روبروش میشه اتاق خواب ما.
از اینکه شروع کنم قبل اتاق خواب نشون میدم. مدل کاملا سفید بود با MDF معمولی سفید و دیوارشم که کاغذ دیواری گلای صورتی و زرد داشت. ما وقتی که وارد این خونه شدیم تصمیم گرفتیم که چند تا از دیوارا رو کاغذ دیواریشون نکنیم و یکی از اون دیوار اتاق خوابمون بود. ولی بعد از چند ماه که دیگه من می‌خواستم تغییر بدم، یه ذره تغییر دکوراسیون بدم خونه رو، کاغذ دیواری این اتاقم عوض کردم. نمیدونم الان اتاق از کجا شروع کنم. بذارید از اولین تغییری که دادم تو این اتاق شروع کنم که این کمودا بود. کمدای پشت من می‌دونید که الان بهتون نشون دادم سفید بود ولی الان این رنگه که این کمودا رو خودم رنگ کردم. این کمودا آموزش کلیشو نذاشتم ولی یه آموزش یه دقیقه گذاشتم که همینجا یه دونه براتون کلی میگم که با رنگ اکریلیک و سنباده خیلی نرم روی این کمد کار کردم. نیم بار من اینو رنگ کردم، 5 بار کل کمد رنگ کردم، هی گذاشتم خوش شد دوباره رنگ کردم. این پروسه ادامه داشت، یعنی یه روز کامل از صبح تا شب رنگ کردن این کمد طول کشید برای من. ولی خب واقعا خیلی تمیز در اومد. هر کی میاد خونمون مثلا اگه ندونه این کمد سفید بوده فکر میکنه MDFش این رنگی بوده، فکر نمیکنه که رنگ روی MDF اونم، چون معمولا روی چوب رنگ میکنم، اونم با این رنگ پاشا. دستگیره هاشم جاشو پر کردم، دستگیره هاشم چون اصلا دوست نداشتم و دستگیره های ایرانی زدم، مارک زئوسه. خیلی دستگیره های با کیفیت، همه طرحاش قشنگه. توی خونم همش تمام دستگیره هایی که خریدم و عوض کردم و همش از مارک زئوس گرفتم. به شما پیشنهاد میکنم چون همه رنگم داره، خیلی قشنگه دستگیره هاش. تخت قبلیمو کلا سرویس قبلیمو تصمیم گرفتم که عوض کنم، عوض نکردم راستش. میز دراوه داشتش و 2 تا پاتختی پایین میز دراوه کشه‌هاشو که تو برای اتاق کارم استفاده کردم و این تخت خودم فقط پشت تخت رو عوض کردم. اینم بازم آموزشش هست توی دیسکریپشن براتون میذارم که پشت تخت رو میبینید دیگه چه شکلی بود و این شد پشت تخت. قسمت میز دراوه این آینه رو زدیم که هم اتاق بزرگتر دیده بشه، همین که من احتیاج داشتم واقعا به یه آینه قدی توی اتاقم، چون فقط اتاق خوابم بود که نور خیلی خوبی داشت و برای عکاسی خیلی احتیاج داشتم و بیشتر همین بهونه شد راستش که من بخوام کل اتاق رو یه تغییر بدم. و این میز رو که اینجا میبینید اینم یه میز خیلی قدیمی بود، دستگیره شکسته بود و کلا داغون بود و من به این میز رو زیبا تبدیلش کردم با پارچه و چوب. دستگیره ها هم که بازم میگم زئوس بود و این رنگش قهوه‌ای تیره بود ولی من به این رنگ درآوردم، اینم آموزشش هست. فرش پایین هم عوض کردم، یه فرش نو خریدم، مغازه رفتیم و این انتخاب کردم، راضیم از انتخابم. این گلدون زیبا هم گذاشتم اینجا، یه نمایی به دراستش می‌خواستم این گلدون روی حالت چهارپای مانم باشه که وقتی که میخوام مثلا اون چهارپایه بردارم و بشینم جلوی آینه، حالا موهامو میخوام اگه درست کنم و اینا، ولی دیگه اونو درست نکردم. بعد این گلدونم انقدر سنگینه اصلا نمیتونم که از رو چهارپایه هی ورش دارم، اگه بذارم فقط بعد بذارم این گلدون رو اون چهارپایه بمونه. و میز پا تختی رو که برداشتم دیدم بغل تختمون خیلی خالیه. این پا تختی رفتم داخل مغازه دیدم یه دونه حالت صفحه صدفی طور توی یه مغازه است، 2 تا پایش چسبیده بود، چرا پایش یه دونه پایش شکسته بود. گفتم این چیه؟ دیدم میز در به داغونم از گفتش که اینو من گذاشته بودم پشت ویترین، الانم آوردم تو، اگه میخواید میفروشم با قیمت خیلی خوب، بگم 100 تومن خریدم، 120 تومن خریدم و آوردم رنگش کردم، پایه‌شو چسبوندم، شد میز پاتختی من. این قبلا تو هال بود بغل اون پافه که خودم درست کرده بودم، خیلی من با اون میومد ولی چون اینجا خیلی احتیاج داشتم اینجا گذاشتم. این نمای کلی اتاقمه، تغییراتی که دادم و بهتون گفتم که قبلش چی بود بعدش چی شد. این شد از اتاق خواب من. حالا بریم اتاق کارم. اتاق کارم دقیقاً روبروی اتاق خوابمونه و اگه ولاگای من دیده باشید مطمئنا اتاق کار منم دیدید، ولی حالا بازم یه کلی بهتون نشون میدم و براتون توضیح میدم که چطوری من اینجا رو چیدم و طراحی کردم. این اتاق قبلا چه شکلی بود؟ اول ما قبل رو نشون میدیم بعد میایم بعد. این دیوار پشت من یه کاغذ دیواری خیلی بدم بود که اینو کندیم و این سفید بود از اول، ولی بعد از اینکه اتاق ویهان شد این دیوار با این کمد زرد شد. راستش اول این دیوار رو فقط خواستیم زرد کنیم.
دیدم که خیلی یه جوری احساس می‌کردم یه چیزیش کمه. تصمیم گرفتیم که این کمدم با همون، چون رنگ استفاده می‌کردیم رنگ اکریلیک بود و برای همه چی میشه استفاده کرد، تصمیم گرفتیم که در کمدم رنگ همون زرد کنیم. ولی بعد اینکه اینجا قرار شد اتاق کار من باشه، اول اندازه‌گیری‌های میزامو انجام دادم ببینم مثلا میزای من توی این اتاق جا میشه. دیدم جا میشه ولی یکم مثلا سخت میشه، مثلا این در کمدو میخوام باز کنم وسیله بردارم و اینا. ولی بعد از اینکه مثلا کلا چیز کردم دیدم اونقدرم سخت نیست، کلی فاصله است. ببینید 20 سانتی نه 15 سانتی بازم فاصله است. بعد که اینجا شد اتاق کار من، این دیوار دوباره به رنگ سفید در اومد و اینو رنگکارمون دستش درد نکنه خواستیم اینم رنگ سفید کنیم. گفت بذار بعد بتراشم رنگشو بعد بیام رنگ کنیم. بعد اینکه تراشید اصلا یه دونه خشم نیافتاد روش. نمیدونم از جنس رنگش خیلی خوب بوده، جنس MDFش خوب، احتیاج به رنگم نداشت، فقط این رنگو ما تراشیدیم از روش. بعد از اینکه اندازه‌گیری‌ها رو انجام دادم، میزام کجا چطوری قرار بگیره، میز چرخ‌خطیمو گذاشتم این سمت، میز سردوزم اینجا. راولی که گفتم توی اون اتاق بود و تصمیم گرفتم که اون 3 تا کش رو استفاده کنم که گذاشتم بغل میز چرخ‌خطیم، بتونم از کشوهای اینجا استفاده کنم. میز تحریرم هم که گذاشتم اینجا، میز عزیزم. و این شلف قبلا توی اتاق خوابمون بود، بالای اون گلدونه که گذاشتم، بهتون گفتم این گلدونه خوشگله و اینا این دقیقا بالای اون بود، یه ذره کجم زدیم. بعد گفتم که بالای این میزم خالیه، بیام این شلف رو بزنم اینجا. احساس کردم که اینم دیگه اصلا دیگه به اتاق خوابم نمیاد، اینو زدم اینجا. اتفاقا خیلی هم کاربردی شد دیگه روی میزم، چون خیلی شلوغ میشد اگه میخواستم چیز کنم. اینم خودم بافتم. اینا رو همه رو راستش توی روم تور اتاق کارم زدم که چطوری اتاق کارم رو چیدم. حالا اگه خواستی اونجا خیلی با جزئیات تر بهتون نشون دادم. مثلا جای دستمال کاغذی اینو خودم درست کردم که بازم اینا همه توی اون ویدیو هستش. وارد اتاق کارم که میشی اینا خیلی توی چشم میاد این قسمت. و اینکه این فرشی که انداختم، این فرش قبلا توی اون اتاق کار قبلیم یعنی اتاق ویهان همین فرش بود که اینو گذاشتم اینجا. و میز راست دوزم هم گذاشتم این قسمت. دقیقاً هم فیت این دیوار شده میزم و جاش عالیه به نظر من. و این بین بگم که اون سمت میبینید، این بین بگم من دوخته بودم. بعد از اینکه وارد این اتاق شدم بین بگ نو گذاشتم، چون بین بگ موادی که داخلشه، اون چیز تو پریزایی که داخلشه بعضی مدت میخوابه. بعد پارچه‌ش هم یه کوچولو خوابیده بود، عوض کردم. الان اینم پارچه‌ش خوابیده و چیزاش هم خوابیده. حالا یا بعد توشو پر کنم یکم. راحت هست، هنوز برنشستن راحته، ولی اگه توش پر بشه بهتره. به خودم بین بگ قبلیمو نگه داشتم توی اتاق ویهانه که بتونم حالا از دونه های اون بریزم توی این که این یه ذره پرتر بشه و یه ذره استوارتر بایسته. و این کمدم که این کمد پارچه های منه. این دوتا خودم درست کردم که چارچوب چوبیه، روش هم که مکرمه کار شده، وسطش هم که نخ و روبان و اینا گذاشتم. وسایل مورد نیاز برای خیاطی. حالا خیاطی هم من اونقدر نمی کنم ولی همین برای ویدیوهای یه وقتی برای خودم بخوام خیاطی کنم، وگرنه کلا اونطوری نیستم بشینم همش در حال خیاطی باشم. و این بود از روم تور کامل خونم، یعنی روم تور بعد بگم، تور اتاقم بعد تغییرات. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و اگر که میخوای کامل چیزایی که درست کردم و اینا ببینید لینکاشو میذارم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت یادتون نره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودید. خداحافظ تا ویدیوی بعدی.